جرم خودت چه بوده؟ فکرشو کردی تا به حال؟ به من گوش کن اگرچه تو نداری گوش پندار. از من بگیر این هشدار که تا ابد نیستی بر کار. من در کف خیابون جون به کف بی نقاب، حقم رو پس میگیرم، اون حق ساده انتخاب. من ضد جنگم اما با ظلم تو من می جنگم. تو با تفنگ و با تو، من یک تار مو تفنگم. نه دنبال سیاست نه این که اکتیویستم، اما برای آزادی من عمرن از پا نیستم. من دختر ایرانم، من ناجی مردمانم. سینه ستم بودم ولی قوی تر از رستم دستانم. به موبند قدرت به موی پریشانم. رها کردم زلفانم تا قدرت شد از آنم. رها کردم زلفانم تا قدرت شد از آنم. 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 نبود لیاقتت سکوتان سکوت پرشکوه. آتش بودم به زیر خاکستری همچون کوه. مشتم گره در هوا میزنم خشمم رو فریاد، تا حنجرم در بیاد تا ظلم تو هم سر بیاد. من با ایران هم رزمم، مهسا امینی رمزم. صدای من رسیده تا فرای بوم و مرزم. از هر قشر از هر نسل داخل یا خارج از مرز، تا پیروزی می جنگیم پا به پا دست به دست. ورزشکاران نخبگان شاعران عاشقان، به جرم آزادگی هر یک در کنج زندان. به ترس از سیل گریه و داغ دل عزیزان، که برکند ریشه از پایه و بیخ و بنیان. من فرزند ایرانم، من خدای رنگین کمانم. مادرم تا صبح گریست بر پیکر بیجانم. من مردم ایرانم، من کوه آتش فشانم. روزی خاموش بودم اما اکنون در طغیانم. من وسط میدانم، به لب رسیده جانم. آب از سرم گذشته، کارد رسیده به استخوانم.